دوستان گلم سلام، آدینتون به خیر و شادی. یه مطلب در مورد این میوه ارزشمند جنگلای هیرکانی من بهتون بگم که اسم این میوه هست ازگیل، یعنی از سرزمین گیل و دیلم. خاستگاه این میوه سرتاسر جنگلای هیرکانیه، نه اینکه جای دیگه کشور نباشه، هست از همین جنگلای هیرکانی رفته اونجا. اسم گیلکی این میوه ارزشمند هست کنوس. بچهای مازندران بهش میگن کندس یا کاندس، بچهای گلستان هم همون لفظ کاندس رو بیشتر به کار میبرن. یه قسمتی سمت چالوس به بالا، سمت فشم، روته، اون طرفا هست که بهش میگن کنس. خواستم اینو بهتون بگم که این میوه واقعا اسمش همون ازگیله. لطفاً ازگیل نگین، از نیست، همون ازگیل درسته، یعنی از سرزمین گیل و دیلم. گیل و دیلم هم فقط الان گیلان امروزی نیست، زمانهای قدیم سرتاسر این نوار سبز رنگ دریای کاسپیان رو بهشون میگفتن سرزمین گیل و دیلم، یعنی از گیلان امروزی ما شروع میشد تا اوایل استان گلستان. شاد باشید.